سیاست نظام ایران. اون جایی که براءت لازمه جایزه اونجا میگن نکنید. اون جایی که اصلا براءت نیست، در مکه مکرمه در مناسم حج اظهار براءت از مشرکین که نه از مناسک حجه و نه یکی از ائمه علیهم السلام فرموده و این بدعت گذاری اینها را در دین ببینید. اونجا بر علیه امریکا، گویا اونجا در حج امریکا اونجا یک سفارتی دارد که اینها اونجا رفتن بر علیه امریکا شعار دادند. امریکا اونجا مثلا خاطرش خیلی بد میشود و خیلی اونجا خجالت میکشه. بینندگان و غیری که خودشان را مسخره میکنن در مراسم حج و باعث سرفکندگی در منان، کسانی که دیدن که چند نفر را میاندازن اونجا شعار میدن بر علیه امریکا. شما که اگر قرار شما با امریکا بد بگویید جایگاهش حج نیست. اگر قرار انسان براءت انجام بدهد، براءت از اعداء امیرالمؤمنین علیه السلام جزء دینه، براءت از اعداء امیرالمؤمنین صلوات الله علیه.